شیطان بزرگراه‌های تهران لقب شخصیه که این روزها شاید زیاد در موردش شنیده باشید. کسی که کابوس زنان پایتخت شده بود. اما راجع به این شخص چقدر میدونید؟ و آیا دستگیر شده؟ مثلا چی کار کرده؟ سلام، من امیرم. شما دارین تحلیل جنایی رو میبینید. ما قراره که توی این کانال و توی این برنامه پرونده‌های جنایی رو با هم دیگه تحلیل و بررسی بکنیم تا به یک آگاهی و هوشیاری برسیم، تا با استفاده از این آگاهی و هوشیاری تا جایی که میتونیم خطر رو از خودمون، اطرافیانمون و خانواده‌مون دور نگه داریم. چرا که در اغلب پرونده‌های جنایی و جنایت‌های شکل گرفته، این جنایت‌ها زمانی اتفاق می‌افتن که خود قربانی فضا رو برای مجرم مهیا کرده. پس ما می‌خوایم به سمتی بریم که این فضا رو مهیا نکنیم و جامعه رو برای مجرمین یک جای ناامن بکنیم. پس اگر تو هم با ما همسویی و از این موضوع خوشت اومده و دوست داری که به اون آگاهی هوشیاری با هم برسیم، توی این ویدیو همراه من باش. همتون دست به دست هم بدید دیگه بگیره دیگه به وجود داریم. قبل از اینکه برنامه رو شروع بکنیم اجازه بدید من یک تشکر ویژه بکنم از همه همراهان تحلیل جنایی، از همه مخاطبین من، کسایی که خیلی به من محبت داشتن. خب ما یک کانالی داشتیم، متاسفانه دچار مشکل شد، مجبور شدیم از صفر کانالی که کلی برای زحمت کشیده بودیم رو بذاریم کنار و از صفر دوباره شروع بکنیم. محبت‌های شما، انرژی‌های شما انقدر زیاد بود که ما با انرژی بیشتری کارمون رو شروع کردیم. چند تا پرونده رو داریم همزمان پیگیری می‌کنیم که در روزها و هفته‌های آینده تولید میشه و برای شما توی کانال میذاریم تا بتونید ببینید و خوشحال میشیم که نظرات شما رو هم داشته باشیم. اما در ابتدای برنامه می‌خواستم خواهش بکنم اگر تازه وارد کانال من شدین یا اولین باری که دارید برنامه‌های من رو می‌بینید، کانال رو سابسکرایب کنید، از ما حمایت بکنید، نظراتتون رو توی کامنت‌ها برامون بنویسید و علامت زنگوله رو فعال بکنید تا از ویدیوهای جدید ما هم مطلع بشید. اما بریم سراغ برنامه. امروز قرار به 2 تا پرونده اشاره بکنیم. چرا 2 تا پرونده؟ چون این 2 تا پرونده موضوعاتشون به همدیگه مرتبطه و توی تایم کوتاهی نسبت به همدیگه اتفاق افتادن. یعنی مال روزها و ماه‌های اخیره. پرونده هایی که پر از نکته است، پر از هوشیاری، پر از آگاهی و پر از تحلیل و بررسیه. پرونده اولی که میخوام راجبش حرف بزنم و بهش اشاره بکنم، در ابتدای ویدیو راجبش خیلی مختصر صحبت کردم. معروف شده به شیطان بزرگراه‌های تهران. اما چرا شیطان؟ مگه چی کار کرده بوده؟ در روزهای آخر سال پیش یک خانومی به اسم سانا ساعت 4 بعد از ظهر به اداره پلیس مراجعه میکنه و مدعی میشه که یک اتفاق وحشتناک براش افتاده. توی گزارشش ذکر میکنه در حالی که هنوز میلرزید، ترسیده بود و داشت گریه میکرد، مجبور بود که گزارش و اتفاقی که براش افتاده رو برای پلیس توضیح بده. میگه من توی اتوبان همت داشتم حرکت میکردم با ماشین شخصی خودم. ورودی پارک فدک رو رفتم داخل. به محض اینکه داخل شدم یک شخصی وسط خیابون وایساده بود، وسط همون ورودی. من به خاطر اینکه به این شخص نزنم فرمون ماشین رو چرخوندم، رو ترمز زدم و ماشین متوقف شد. میگه خب یه لحظه شوک شده بودم تا بخوام به خودم بیام و حرکت بکنم. یه تایمی زمان برد و توی این زمان یک شخصی بلافاصله وارد خودرو شد و با سلاح سردی که توی دستش داشت منو تهدید کرد. گفت تکون نخورم، هیچ حرفی هم نزنم. من در ابتدا فکر کردم که خب این شخص خفگیره یا زورگیره و دنبال پول و گوشی و این چیزاه. بهش گفتم هر چی که توی ماشین هست، هر چی که همراه من هست مال تو، فقط از ماشین من پیاده شو. میگه من ابتدا این فکر رو میکردم اما داستان به همینجا ختم نشد و هدف اون شخصی که وارد خودرو شده بود فقط سرقت نبود. خب اون فرد از خلوتی خیابون هم استفاده میکنه، ماشین رو تا یه مسیر کوتاهی هدایت میکنه، یک جایی که خلوت‌تر باشه و برای خودش امن‌تر باشه. اقدام به تجاوز میکنه و ساناز تعریف میکنه. میگه من توی اون لحظه اولا که خیلی ترسیده بودم، خیلی شوک شده بودم و اصلا نمیدونستم چه اتفاقی داره میفته و فقط دوست داشتم اون آدمه کارشو انجام بده، هر کاری که داره، و فقط از خودرو پیاده بشه.
میگه بعد از اینکه اون شخص رفت، خب زمانی که اون کارش رو انجام داد، موبایل، طلا، پول و هر چیزی که توی خودرو بود رو برمی‌داره و متواری میشه. میگه بعد از اینکه رفت من هنوز نمیدونستم که کجام، چه بلایی سر من اومده و دارم خواب میبینم یا این اتفاق واقعی بوده. اما بعد از چند دقیقه که با خودش کلنجار میره، به این نتیجه میرسه که سریعا خودش رو به اداره پلیس برسونه و این به نظرم یک کار بسیار درست و هوشمندانه بود. هرچند میدونم نمیشه آدم ها رو تو این لحظه درک کرد، خودمون رو نمیتونیم جاشون بذاریم که چه چیز وحشتناکی رو تجربه کردن، اما این تصمیم بسیار تصمیم به هر حال هوشمندانه‌ای بود. خودش رو به اداره پلیس میرسونه و گزارشش رو ثبت میکنه. خب پلیس با توجه به نحوه این اتفاق به این فکر میکنه که احتمال خیلی زیاد موارد دیگه یا قربانی‌های دیگه هم بودن. تحقیقاتش رو آغاز میکنه. در حین اینکه داشتن تحقیقات خودشون رو انجام میدادن، اوایل فروردین همین امسال هم یک گزارش دیگه‌ای ثبت میشه. یک خانومی به اداره پلیس مراجعه میکنه و مدعی میشه که من در کنار اتوبان در حال قدم زدن و پیاده روی بودم زیر پل چمران. یک شخصی به من نزدیک میشد. یک تایم بوده که خب خلوت هم بوده، عصر بوده. یک شخصی به من نزدیک میشد. میگه اول فکر کردم این شخص یک رهگذره و از بغل من رد میشه میره. میگه نزدیک من که شد قمش رو در آورد، من رو گرفت، کشوند به فضای سبز کنار اتوبان، من رو روی زمین انداخت و شروع به تهدید کردن من کرد. میگه من در ابتدایی مثل ساناز احساس کردم که میخواد گوشی یا حالا هر چیزی که همراه من هست رو سرقت بکنه. بهش گفتم من طلا همراهم هست، موبایلم هم آوردم، اینا رو بردار. اونم باورش نمیشد که چه بلایی قراره سرش بیاد. میگه خب خیلی زورش از من بیشتر بود، افتاد روی من و من هیچ کاری از دستم بر نمی اومد و متاسفانه به این خانم هم تجاوز میکنه در روز روشن و کنار اتوبان. جاهایی رو انتخاب میکرده که خب سر و صدا خیلی نمیرفته، رهگذری وجود نداشته، رفت آمدی نبوده تا بتونه کار خودش رو انجام بده. بعد از اینکه نقشه خودش رو هم عملی میکنه، طلای همراه این خانم بوده، اون طلا رو برمیداره، تلفن همراهش و کیف پولش و از محل متواری میشه. این خانم توی گزارشاش ادامه میده. میگه زمانی که این شخص رفت من تا چند دقیقه، نمیدونم چند دقیقه، همون جوری روی زمین افتاده بودم و نمیتونستم از جام بلند شم و فقط گریه میکردم و از اینکه همچین اتفاقی برای من افتاده و رقم خورده در بهت و حیرت بودم. میگه توی اون چند دقیقه که افتاده بودم روی زمین بدون حرکت داشتم به این فکر میکردم که الان باید چی کار بکنم. به خاطر آبروم شکایت نکنم، باید شکایت بکنم، اصلا پیش کی برم، این موضوع رو به کی بگم. میگه در نهایت تصمیم خودم رو گرفتم که بیام شکایت بکنم، اونم فقط به خاطر یک دلیل، اونم این که از قربانی شدن خانوم‌های دیگه جلوگیری بکنم و شاید این زنجیره با گزارش من تمام بشه. این خانوم هم خوشبختانه تصمیم درست رو میگیره، خودش رو به اداره پلیس میرسونه و گزارشش رو ثبت میکنه. خب اتفاق وارد یک مسیر پیچیده‌ای شد دیگه. خب الان ما 2 تا گزارش ثبت شده داریم و احتمال اینکه گزارش‌های بیشتری و گزارش‌های ثبت نشده دیگه هم داشته باشیم خیلی زیاده. خب پرونده به اداره 16 آگاهی ارجاع داده میشه تا بررسی های دقیق تری رو روی این پرونده داشته باشن. خب این خانم ها دیده بودن صورت مجرم رو، یک چهره نگاری انجام میشه، تصویر رو در میارن با توجه و با استفاده از تصویر دوربین های مداربسته که اطراف اون صحنه جرم بوده تطبیق ایجاد میکنن و تصویری از این مجرم در میارن. اینجای قصه و اینجای بررسی ها و تحقیقات این عکس رو در اختیار تمامی گشت های پلیس در سطح تهران قرار میدن و دستور این بوده که هر کس و هر گشتی این شخص رو دید و رویت کرد اقدام به دستگیریش نکنه، زیر نظرش بگیرن و با مرکز در ارتباط باشن. خب یه چند روزی میگذره
و یک گشت کلانتری 145 ونک. این شخص رو رویت میکنه، با مرکز تماس میگیرن، میگن ما این شخص رو توی همچین نقطه‌ای و توی همچین لوکیشنی رویت کردیم، میگن اقدامی نکنید، زیر نظر بگیرید تا محل سکونتش رو بتونیم پیدا بکنیم. خب این شخص رو زیر نظر میگیرن و موفق میشن که خونش رو هم پیدا بکنن. خونش در منطقه ده ونک بوده. توی یک عملیات خونه رو محاصره میکنن و اقدام برای دستگیریش میکنن. خب این شخص وقتی که متوجه میشه پلیس میخواد وارد خونه بشه و اقدام برای دستگیریش بکنن، ابتدا کمی مقاومت میکنه و در نهایت پلیس موفق به دستگیریش میشه. به اداره پلیس منتقلش میکنن. در ابتدا سکوت کرده بود و هیچ چیزی رو گردن نمی گرفت، اما طبق تصاویر و شواهد و مدارکی که موجود بود این امکان وجود نداشت که بخواد جرمش رو گردن نگیره. از طرفی هم مواجهه حضوری داشت با قربانی های خودش و اونجا دیگه قبول کرد و جرمش رو گردن گرفت. خب ببین، نحوه و شگرد این شخص بیشتر اتوبان‌ها و خیابون‌های منتهی به اتوبان و بزرگراه بوده، جایی که کاملا یک جای خلوتی بوده، سر و صدا خیلی شنیده نمی‌شده و کار خودش رو انجام میداده. این شخص یک شخص 35 ساله بوده به اسم آرش، سابقه سرقت داشته، سابقه تجاوز هم داشته توی پروندهش، اما متاسفانه شکایتی روی این پرونده نبوده یا کسی که شکایت کرده شکایتش رو پس گرفته. حالا همون داستان‌های از ترس آبرو و پیگیری نکردن و اینها باعث شد این شخص سالها پیش آزاد بشه و همچین جنایت وحشتناکی رو برای خانوم‌ها رقم بزنه. ما به چند تا نکته باید توی این پرونده اشاره بکنیم. یکی این که خب اشتباهاتی که قربانی‌ها خودشون انجام میدن باعث میشه که فضا مهیا بشه برای ارتکاب جرم. توی قصه ساناز، همون گزارش اولی که ثبت میشه، چرا شما در خودروتون رو قفل نمی کنید؟ ببین یه چیزی رو صادقانه بگم، ما الان توی یک جایی داریم زندگی میکنیم که پر از خطر امن نیست. یعنی شما در هر جایی که تنها برید، جایی که کمی خلوت باشه، احتمال خطر براتون خیلی بالاست. شما این رو در نظر بگیرید. زمانی که از خونه خارج میشید با خطرات قرار مواجهه بشید. پس بهترینه که ما همه شرایط امنیتی رو برای خودمون در نظر بگیریم. یعنی شما توی ماشین شخصی خودتون میشینید، اولین کاری که میتونید انجام بدید و باید انجام بدید در خودرو رو قفل کنید. شیشه ها رو پایین ندید در حین صحبت کردن با موبایل یا در زمانی که متوقف شده خودرو. ببین الان تو این چند وقت هم خیلی داریم میبینیم دیگه، هوا گرمه، شیشه ماشین کمی پایین‌تره و خیلی راحت توی ترافیک موبایل رو میزنن یا وسیله از توی خودرو برمیدارن. ما بعضی وقتا خودمون کمکاری میکنیم و خودمون بی احتیاطی میکنیم و باعث میشیم که همچین اتفاقات وحشتناکی رقم بخوره. یا خانومی که اقدام به پیاده روی کرده بود، رفته بود پیاده روی، هم طلا همراهش بوده، تلفن موبایل همراهش بوده و جایی رفته بود پیاده روی بکنه که خب خلوت بوده، کسی نبوده و چه بهتر بود که یک جای شلوغ‌تری پیاده روی میکرد. یکی از دوستان، من باش صحبت میکردم، یه خانومی که از دوستان، میگفتم این چیزها رو باید رعایت بکنی، جای خلوت نریم. میگفت بابا ما که نه تفریح داریم، هیچی نداریم، هیچ جا نمیریم، یه پیاده روی هم نریم. نه نرید. جاهایی که حتی 1% احتمال خطر وجود داشته باشه به نظر من نرید و سعی کنید که بیشتر مراقب خودتون باشید. ما این برنامه‌ها رو داریم میسازیم، داریم با هم دیگه گپ میزنیم که این هوشیاری و آگاهی بیشتر بشه. امیدوارم که این خطر از شما دور باشه، چون مطمئنم هیچ کس دوست نداره حتی 1 دقیقه جای قربانی های این پرونده باشه. و باید این نکته هم در نظر داشته باشین که این پرونده هنوز باز هست برای تکمیل مراحل تحقیق، به خاطر اینکه احتمال خیلی زیاد قربانی های دیگه هم هستند که میتونن به اداره 16 آگاهی واقع در خیابون وحدت اسلامی مراجعه بکنن و خیالشون راحت باشه که هویتشون و شکایتشون کاملا محرمانه میمونه و کسی قرار نیست از شکایت و جزئیات اتفاقی که براشون افتاده مطلع بشه. یک نکته دیگه هم باید بهش اشاره بکنیم. خب ببین این پرونده الان بازه به خاطر اینکه
قربانی‌های احتمالی بیان و شکایتشون رو ثبت بکنن و ما تا اینجا حدودی میتونیم بگیم که حکم احتمالی برای این پرونده چی هست، با توجه به اینکه یکی از قربانی‌ها دقیقاً توی ساعات بعد از این اتفاق به پزشکی قانونی مراجعه میکنه و آزمایشات و نمونه برداری ها انجام میشه، توی پرونده ثبت میشه و در صورت تایید دیگه حکم برگشتنی نیست. یک چیزی رو در مورد این پرونده ها بگم. ببین کسی که این اتفاق براش میفته، خب اتفاق بسیار وحشتناکیه، هیچ کس دوست نداره تجربهش بکنه و هیچ کس هم نمیتونه درکش بکنه. اما یک چیزی که باید بهش توجه بکنید چیه؟ اینه که اگر این اتفاق برای شما رخ میده، اول اینکه باید خونسرد باشین، هر چقدر هم که خیلی سخته، اما روی خودتون مسلط باشین و سریع به اداره پلیس مراجعه بکنید. کارهایی که نباید در ساعت اولیه بعد از تجاوز انجام بدید چیه؟ استحمام نباید بکنید، از سرویس بهداشتی نباید استفاده بکنید. تمامی لباس هایی که توی اون لحظه تنتون بوده باید همونها به پزشکی قانونی تحویل داده بشه. دقت کنید چند ساعت اولیه بعد از ارتکاب جرم خیلی مهمه که این نکات رو رعایت بکنید تا اون جرم ثابت بشه و DNA و نمونه برداری درست انجام بشه و تشخیص داده بشه. پرونده دومی که میخوام بهش اشاره بکنیم، بهش لقب عرابه شیطان در خیابان‌های تهران رو دادن و اتفاق یه مقدار شبیه به اتفاق اول بوده، یک اتفاق وحشتناک بوده که پر از اشتباه از طرف قربانی ها بوده این پرونده هم. اما داستان چی بوده؟ 24 آذر سال گذشته ساعت 9:30 شب حوالی افسریه یک خانومی سراسیمه خودش رو میرسونه به گشت پلیس که توی خیابون بوده. بهش میگه یک شخصی قصد زورگیری و دزدیدن منو داشته که الان خودروش منحرف شد از خیابون و داخل بولوار متوقف شده، خواهش میکنم که سریع دستگیرش بکنید. خب اون مامورهای گشت سریعا به اون نقطه‌ای که این خانم گفته بود خودشون رو میرسونن و متوجه میشن که بله یک 405 نقره‌ای وسط بولوار گیر کرده و داره تلاش میکنه که خودش رو خارج بکنه تا بتونه از اونجا متواری بشه. این شخص رو دستگیر میکنن و به کلانتری 156 افسری منتقلش میکنن تا مراحل بازجویی و مراحل تحقیقات ادامه پیدا بکنه. خانومی که این گزارش رو داده بود توی صحبتاش اینطوری مدعی میشه که من شب از خیابون پیروزی میخواستم به سمت افسریه برم، یک خودروی دست تکون دادم، به عنوان تاکسی سوارش شدم که یک خودروی 405 نقره‌ای بود. منتها توی مسیر توی هجرت که بودیم این آقا روبروی بیمارستان بعثت ماشین رو متوقف کرد، یک سلاح سرد همراهش بود، اون رو در آورد، شروع به فحاشی کردن و شروع به کتک زدن من کرد و من رو تهدید میکرد و من اصلا نمیدونستم چه اتفاقی داره میفته و فقط من جیغ میزدم و گریه میکردم. توی همین درگیری ها یک خودروی پرایدی میاد بغل ما وای میسه که توش 2 نفر یا 3 نفر سرنشین داشت. میگه ماشین من نمیتونستم ازش خارج بشم و شیشه ماشین هم دستکاری شده بود، پایین نمی اومد که اینجا ما رو یاد پرونده خفاش شب میندازه. خفاش شب هم یه همچین شگردی داشت و خودرو نه در از داخل باز میشد نه شیشه ها بالا پایین میشد. در کل این اتفاق زمانی که شروع به افتادن میکنه این پراید بغلش متوقف میشه و این خانوم میگه من از داخل خودرو هی دست تکون دادم و از اونا کمک خواستم. راننده که میبینه این خانوم داره از اونا کمک میخواد و توجه اون خودرو داره جلب میشه، از اونجا فرار میکنه، حرکت میکنه، میگه به سمت اتوبان بسیج میره، دقیقا زیر پل هجرت. کنترل ماشین از دستش خارج میشه و وارد بولوار میشه. میگه حالا به هر نحوی بود من تونستم از ماشین خارج بشم و زمانی که از ماشین اومدم پایین متوجه چراغ گردون یک خودروی پلیس گشتی شدم، خودم رو رسوندم و گزارش دادم و مابقی داستان. توی بررسی هایی که از ماشین این شخص میکنن متوجه میشن که یک کیف زنونه توی صندوق عقب این خودرو هست و بعد از اینکه اون کیف رو بررسی کردن مدارکی رو توش پیدا کردن که متعلق به یک خانم بوده. خب اون خانم رو شناسایی میکنن و به اداره پلیس احضارش میکنن. زمانی که این خانم میاد اداره پلیس میگه خب ما کیفتون رو توی این خودرو پیدا کردیم، شما این آقا رو میشناسین؟ و این خانم هم شناسایی میکنه این شخص رو، میگه بله من چند روز پیش توی شرق تهران حوالی خیابون
پیروزی سوار یک تاکسی میشم که تا خونه برم. میگه بعد از اینکه حرکت کرد توی مسیر به سمت ورزشگاه تختی رفت، جلوی ورزشگاه متوقف شد و یک سلاح سردی داشت، از زیر صندلی در آورد، شروع به کتک زدن من کرد و شروع به فحاشی کرد و من فقط اونجا دنبال یک راهی بودم که بتونم فرار بکنم. میگه من هیچ راهی نداشتم دیگه و تقریبا دیگه ناامید شده بودم تا اینکه چند تا آبر پیاده توی اون مسیر در حال حرکت بودن. راننده که میبینه اون آبرین پیاده توجهشون داره جلب میشه یا به سمت خودرو شاید بیان، من رو از ماشین پیاده کرد و از محل متواری شد. میگه بعد از اینکه از محل متواری شد من خب فقط میدویدم و همونجا هم کیفم رو توی ماشین ازم گرفته بود که دست این آقا مونده بود و من نمیدونستم باید چی کار بکنم یا کجا دنبالش بگردم، که مثل که شکایت هم نکرده بود، شکایت ثبت شده هم نداشته، اما در نهایت کیفش پیدا میشه و این خانوم میتونه که راننده این خودرو رو شناسایی بکنه. شخص دستگیر شده یک شخص 27 ساله به اسم هادی بوده که با توجه به نقطه‌های تاریک و مجهول این پرونده به دستور بازپرس شعبه 8 دادسرای ناحیه 14 تهران به اداره 16 آگاهی ارجاع داده میشه تا تحقیقات دقیق‌تری در خصوص این پرونده انجام بشه. خب قربانی‌های دیگه هم شناسایی شدن توی این مسیر که حالا جزئیات دقیقی ازشون توی دست نیست، اما چیزی که ما اینجا باش روبرو هستیم اینه که این شخص 2 تا خودروی دیگه هم در اختیار داشته، یک پراید صندوقدار و یک پیکان سفید، که با این 3 تا ماشین اقدام به زورگیری کرده. تا اینجای پرونده ما مورد ثبت شده‌ای نداریم من باب اینکه این شخص اقدام به تجاوز کرده، ولی غیر منطقی و دور از ذهن هم نمیتونه باشه به دلیل اینکه خب ما این مشکل، این داستان ترس آبرو و وحشت هایی که توی خانم ها متاسفانه وقتایی ایجاد میشه و نمیذاره که برن شکایتشون رو ثبت بکنن رو داریم. به خاطر همین این پرونده هم همچنان بازه. خب این شخص کسی بوده که توی شرق تهران اقدام به زورگیری و خفگیری میکرده و خودروهاش هم مشخصه، 405 نقره‌ای، پراید سفید صندوقدار و یک پیکان سفید. به خاطر اینکه اگر قربانی‌های احتمالی دیگه‌ای هم توی این پرونده وجود داره مراجعه بکنم باز هم به همون اداره 16 آگاهی واقع در خیابون وحدت اسلامی، گزارشاشون رو ثبت بکنن تا این پرونده با قربانی‌های احتمالی ثبت نشده‌ای روبرو نباشه. اگر این برنامه رو دیدین، اگر احتمالاً و خدای نکرده قربانی هر کدوم از این 2 نفر رو بودید، خواهشی که ازتون دارم، میدونم سخته، میدونم وحشتناکه، خیلی از همین قربانی ها حتی زمانی که با مجرمین روبرو شدن هم وحشت کردن، خیلی هاشون هنوز زیر نظر پزشکن، خیلی هاشون میگن ما از سایه خودمون میترسیم. بله همه اینها قبوله و قابل درک تا حدودی، اما خواهشی که دارم پیگیر باشید. اتفاقی که میفته همچنین اتفاق ترسناکی تقصیر شما نیست و تصمیم شما هم نبوده. و در انتها جمع‌بندی میکنم، خواهشی که ازتون دارم تا حد امکان احتیاط رو همیشه توی اولویت‌های کارهای روزمره‌تون بذارین و نکته هایی که باید توی این پرونده بهش اشاره میشد رو در خلال برنامه بهش اشاره کردم. امیدوارم که این اتفاق برای هیچ کس نیفته و با هم بتونیم جامعه رو یک فضای ناامن برای مجرمین بکنیم. دمتون گرم که تا اینجای برنامه همراه من بودین. چون برنامه رو تازه شروع کردیم، دوست دارم اگر تا اینجای برنامه رو دیدید، همراه من بودید، توی کامنت ها بهم بگید که بدونم چه تعدادی تا انتهای برنامه من همراه منن. مثل همیشه میگم اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید و مخاطب ما هستید، کانال رو سابسکرایب بکنید، از ما حمایت بکنید و لایک بکنید. نظرات خودتون رو توی کامنت ها برام بنویسید، قطعاً به بالا بردن کیفیت برنامه ها کمک میکنه و علامت زنگوله رو فعال بکنید تا از برنامه های آینده و جدید ما مطلع بشید. مثل همیشه سالم و به دور از خطر باشین. خداحافظ.